بسم الله الرحمن الرحیم. د منی روایات عذاب عالم برزخ را و امیتر عذاب یا بلکه عذابهایی که در قیامت مشنه به شدت و بسیار خطرناک بیان کرده. لیکن یک چیزی که انسان متوجه میشه از گفتارهای علما و اولیاء الله او یکی در عالم برزخ انسان چون که در محضر پروردگار عالم قرار میگیره و وقتی که گناه انسان مجسم مشنه روبروی انسان و او گناه یا مو کاری که در دنیا انجام داده، یکو کس را غیبت چی کده، یکو کس را توهین کده، یکو کس را آبروی شیر برده، یکو کس را عیب شرکسته بیان کده یا تهمت زده بریشی، کلانترین عذاب که یعنی واقعا ما امو نمیتونم امو بزرگی از این گناه را بگم، عذاب بگم. انسان اوش چه میتونه این گناه را متوجهش نگه او دنیا بوره یا فوت کنه و در عالم برزخ خود خوره مشاهده کنه که جسمی مثالی خو و یکی انسان پشیمان است. عذاب پشیمانی از تمام کده زیاد چون که تو در مقابل نور مطلق الهی در دنیا قرار میگیری و به شدت از رحمت خدا چون که تو قدر دور شده امی پشیمانی تو را مخره، تو را مکشه، تو را از بین مبره. تو میگی که مرا هزارها بار در جهنم ببر لیکن این پشیمانی را از گیر از من پیکر. دیده که انسان بعض اوقات دمنی مثال که پر خدای نخواسته انسان در دنیا او تر جای بوره گناه کنه، مثلا زنا کنه که 4-5 نفر شیر ملاحظه بگیره. انسان مخفی در گناه مکتب ده لیکن خب پکرایی شونه و چقدر شرمندگی شی یا چقدر پشیمانی شی چقدر خطرناک است. در او دنیا لاکها مرتبه زیاد این پشیمانی انسان را زجر میده و برای انسان بسیار سخت تیر میشه. پروردگار عالم واقعا موشمور دستای مور بگیره خصوصا در این آخر الزمان که ما قرار داریم که از پشیمانی از دنیا ما محفوظ بمونیم. عذابهای دیگه در جای خون در مقابل خداوند متعال قرار میگیریم و بی آبروی مو رفته و این خیال نکنید ممکنه بعضی های مسخره خیال کنه که خب پشیمانه دیگه. نه، این پشیمانی بسیار خطرناک است. خداوند متعال مو شما را عاقبت مور بخیر کنه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.